الله الرحمن الرحیم. اولین اخبار در اولین روز ظهور از لسان خود حضرت بقیت الله روح فدا امام باقر علیه السلام فرمود در اولین روز ظهور امام زمان در مکه در کنار بیت الله الحرام در حالی که پشتشو به خانه کعبه داده مردم جهان را مخاطب قرار داده و چنین میفرماد: ای مردم، ما آل محمد که درود خدا بر همشون باد، در درجه اول از خداوند بزرگ و در مرتبه دوم از بندگان خداوند که جواب ما رو میدهند یاری میطلبیم. طلب یاری چیه؟ طلب یاری اینه که امام زمان رو اولا بدونیم بر همه چیز و بر همه کس. اگر امام زمان رو اولا دونستیم، یکی از بزرگترین موانع ظهور فرج امام زمان رو برداشتیم، یک گام بلندی رو به طرف ظهور کبرا برداشته ایم. لذا امام زمانمون میفرماد: ای مردم، ما خاندان پیامبر شما هستیم و از هر کس به خداوند بزرگ و حبیبش رسول الله سزاوارترین. من الناس فأن أهل بيت نبيكم محمد ونحن أولى الناس بالله وبمحمد صلى الله عليه وآله وسلم فمن هاجني في آدم فأن أولى الناس بآدم ومن هاجني في نوح فأن أولى الناس بنوح ومن هاجني في إبراهيم فأن أولى الناس بإبراهيم ومن هاجني في محمد صلى الله عليه وآله وسلم فأن أولى الناس بمحمد ومن هاجني في النبيين فأنا أولى الناس بالنبيين. الله اکبر. میبینیم امروز مصداق آیه 6 سوره احزاب النبی اولی بالمؤمنین من انفسهم تفسیرش اینه: از لسان الله، زبان خدا، امام زمان، امام قائم که جان همه به قربانش باد. و بعد می‌فرماد: فأن بقیة من آدم و ذخیرة من نوح و مصطفى من ابراهیم و صفوة من محمد صلی الله علیهم اجمعین. الله فمن هاجنی فی کتاب الله فأنا أولى الناس بکتاب الله. الله و من هاجنی فی سنت رسول الله فأنا أولى بسنت رسول الله. چی میخوایم بگیم؟ در همه چیز و در همه کارها ما بایستی امام زمان رو مقدم بدونیم، اولا بدونیم. خودشون دارن بیان میکنن، خودشون طلب یاری از ما میکنن. میگه اگه میخواید یار من باشید شما بایستی اینطوری باشید، منو اولا بدونید. میخواد بگه کسی که آدم رو میخواد من جانشین آدمم، کسی ابراهیم میخواد من ابراهیمم، کسی اسماعیل رو میخواد من اسماعیلم، کسی پیامبر رو میخواد من پیامبرم، منم علی، منم محمد، منم فاطمه، منم صادق، منم کاظم. میخواد اینا رو بگه. میگه من باقی مونده اینا، با اینا کار دارید، منو صدا بزنید، منو یاری کنید. یاری من یاری همه ایناست. ای مردم، از شما را به خداوند سوگند میدم هر کس که امروز سخنان مرا میشنود آن را به آنهایی که در اینجا نیستند برساند و شما را به حق خداوند و رسول او آن حقی که من بر شما دارم سوگند میدهم که ما را در حقوق ما یاری نمایید و جلوی ظلم و ستمی را که در باره ما روا داشتند بگیرید، چون که حقوق ما را پنهان ساختند و در باره ما ظلم کردند و از وطنمان آواره نمودند و نسبت به ما حیله روا داشتند و پیروان باطل بر ما افترا بستند. از خدا بترسید، ما را مغزول نکنید بلکه یاری کنید تا خداوند شما را نصرت عطا بفرماید. لا حول ولا قوة الا بالله العلی العظیم. خدایا با روی خدا حضرت قسمت میدید به ما این توفیق رو بده که امام زمان رو اولا بر همه چیز بدونیم، در همه جا، در همه حال، در تمام امور امام زمان اولین اولویت ما باشه، اولین دعای ما درخواست ظهور و فرج امام زمان باشه، اولین حرفی رو که میزنیم در مورد امام زمانمون باشه. خدایا این توفیق رو بده که بتونیم این خطبه امام زمان رو، این خبر امام زمان رو ما جدی بگیریم و به این وسیله ظهور و فرج امام زمانمون رو برسونیم. خدایا ما که آبرو نداریم، بخواد به آبروی فاطمه زهرا سوگند میدیم به ما توفیق یاری امام زمان رو عطا بفرما.
امام زمانی که صدر خلائقه، این صدر الخلائق والبر و تقوا، این ابن نبی المصطفى و ابن علی المرتضی و ابن خدیجة الغراء و ابن فاطمة الکبرى به ابی انت و امی و نفسی لک البقاء و الهباء.